یعنی اینقدر این موضوع پیدا کردن راه، پیدا کردن هدف زندگی مهمه که من دلم نمیاد با 2 تا شورت ویدیو تمومش کنم و سومیش رو هم براتون میذارم برای اینکه توضیحات تکمیلیش رو بدم که بدونید چقدر مهمه. شما فکر کنید خیلی از افسردگیایی که الان توی دنیا وجود داره بین آدم ها به خاطر همینه. واقعا خیلی از مشکلاتی که توی روابط داریم، مشکلاتی که توی عزت نفس، اعتماد به نفس، حال خوب، خوشحالی عمیق داریم، برای همینه. ممکنه خیلی از رفاه‌های مالی هم آدم‌ها داشته باشن ولی حالشون خوب نیست. ممکنه هر روز برن سر کار، پول هم به دست بیان ولی حالشون خوب نیست. ممکنه کشور دیگه زندگی کنن با بهترین زیبایی‌های طبیعی ولی حالشون خوب نیست. واقعا اگر این کار را در حق هر انسانی انجام بدین که کمکش کنین استعدادش رو پیدا بکنه و بعد شکوفاش بکنه، بهش انگیزه بدین و پشتش باشین، مشاهده‌گر خوبی باشین برای اینکه بگی من فکر میکنم تو طراح لباس خوبی میشی، یا من فکر میکنم تو صدای خیلی خوبی داری، میتونی خواننده بشی، چرا که نه، برو ادامه بده. چی از این بهتر؟ چه هدیه‌ای از این ارزشمندتر؟ دیگه خیالتون راحت باشه، اون بچه افسردگی نمیگیره، اون بچه بی پول نمیمونه وقتی که مهارت داره فقط نرفته مدرسه، اون بچه افسرده نمیشه، اون بچه اینقدر اعتماد به نفس و عزت نفس داره که روابط خوبی شکل میده، خود درون هر رابطه یه نادرستی نمیمونه و همیشه میدونه که لااقل خودش رو پای خودش هست و لایق بهترین هاست و بهترین ها هم براش اتفاق میفته. کلی از عمرش رو هم از تایمش رو صرفه جویی کردین وقتی که کمکش کردین زودتر بفهمه. ما خیلی آدم هایی داریم که 30 سالشونه، 40 سالشونه و هنوز سردرگمن، نمیدونن که شاید حتی مدارج بالایی هم دارن ولی نمیدونن که برای چی ساخته شدن. حالشون خوب نیست، روزاشون همینطور الکی داره میگذره، شاید هم پر از استعداد باشن ولی اون نقطه طلایی رو نمیدونن دقیقاً چیه. شاید بارها سرزنش شدن از این که از این شاخه به اون شاخه میپریدی و هیچکی نفهمید که اون بچه اگر از این شاخه به اون شاخه نپره نمیتونه بفهمه که برای چی ساخته شده. حمایت کنیم از هم دیگه و کمک کنیم که راهمون رو پیدا کنیم.